السلام علیکم و رحمت الله. مهمترین نقشی که یک زن در هر سطحی از علم و سواد و معلومات و تحقیق و معنویت میتوانه ایفا کنه، اون نقشی است که به عنوان یک مادر و به عنوان یک همسر میتوانه ایفا کنه. این از همه کارهای دیگه او مهمتره. این اون کاری است که غیر از زن کس دیگه نمیتوانه اون رو انجام بده. ما در کشورمون شاهد هستیم که بعضی از فعالان زن و بعضی از مردان تلاش میکنن برای هماهنگ شدن با کنوانسیون‌های جهانی مرتبط با زن با احکام اسلامی بازی کنن و کم و زیاد کنن. این غلطه. راه علاج رو این نبینن که ما در تصرف بکنیم در احکام فقهی اسلامی. نه، احکام فقهی اسلامی اونجایی که با تحقیق استنباط شده و منطبق با مبانی اسلامی است، این کاملا درست و مطابق با مصلحته. السلام علیکم و رحمت الله. ما احتیاج داریم به اقدامات شجاعانه. یکی از چیزهایی که من در مورد این دولت خدا رو شکر میگویم همینه که شجاعت اقدام وجود داره. با تردید، با تزلزل، با ترس و لرز نمی شود کارهای بزرگ رو انجام داد. لازم است با شجاعت وارد شد. البته شجاعت به معنای بیگدار و آب زدن نیست. بررسی ها باید انجام بگیرد، فکر صحیح باید بشود. وقتی به نتیجه رسیدیم بدون تردید و تزلزل بایستی اقدام کنیم. و شاورهم فی الامر فاذا عزمت فتوکل علی الله. مشورت ها تو بکن، بررسی ها رو بکنید، جوانب رو خوب بسنجید. وقتی رسیدید به نتیجه اون وقت دیگه به خدا توکل کنید، وارد میدان بشید. این شجاعت لازمه. السلام علیکم و رحمت الله. سر این نفوذ عجیبی که این مرد بزرگ در دل توده‌های عظیم مسلمان در کشورهای مختلف راه یافت، راز این نفوذ عظیم این است: از خود عبور کردن، برای خود تلاش نکردن، خدا را دیدن و از خدا الهام گرفتن و برای خدا مجاهدت به تمام معنا انجام دادن. این راز عظمت امام بزرگوار و رهبری روحانی است. پیامبران هم راز نفوذشون، راز ماندگاریشون همین بود. السلام علیکم و رحمت الله. با قدرت‌های سلطه‌گر و تجاوزگر نمی شود با التماس حرف زد. تا وقتی شما التماس کنید، عقب نشینی کنید، نرمش به خرج بدهید، طبیعت سلطه طلب این است که مشتهای خود را گرهتر می کند، تهدید خود را جدیتر می کند
چهره خود را خشمگین‌تر می‌کند و جلوتر میاد. حق دستیابی به انرژی هسته‌ای را ملت ایران التماس کند تا قدرتمندان زورگوی دنیا و عزیزان بی جهت دنیا بپذیرند که او دارای حق هسته‌ای است. نه، این نیست رویه یک ملت آزاد و مستقل و همه حقوق دیگر از این قبیله. السلام علیکم و رحمت الله. جنگ شیعه و سنی از جمله توطئه‌های بزرگ دشمنان است. یک گروه متعصب متحجر بیخبر از حقایق عالم و بیخبر از معنویت را در مقابله با فرق اسلامی به راه میاندازند. در عراق یک جور، در لبنان یک جور، در مناطق دیگر یک جور، برای اینکه اختلاف ایجاد کنند. برادران مسلمان چه در ایران، چه در عراق، چه در پاکستان، چه در لبنان، چه در فلسطین، چه در دیگر مناطق عالم، از هر مذهبی که هستند این رو میدانند که نظر ما این است و نظر علمای حقیقی اسلام این است که آلودن دست به خون برادر مسلمان جزو گناهان غیر قابل بخشش است. کسانی دست خود را به خون برادران مسلمانشان می آلایند به عنوان پیروی از اسلام، به نام پایبندی به اسلام. این خروج از اسلام است. السلام علیکم و رحمت الله. ما میگیم دنیا رو سلطه‌گران عالم تقسیم کردن به دو قسم، سلطه‌گر و سلطه‌پذیر. ما با این مخالفیم. سلطه‌گران غلط میکنن که بر دنیای غیر کشور خودشون میخوان سلطه پیدا کنن. دولت‌های سلطه پذیر که زورگویی اون سلطه‌گران را قبول میکنن بیجا میکنن که علی رغم میل ملت‌های خودشون تسلیم اون سلطه‌گران میشه. این حرف ماست. ما میگیم ملت‌ها هویت خودشون رو باید حفظ کنن، منافع خودشون رو باید حفظ کنن، منابع طبیعیشون باید مال خودشون باشه. دیگران نباید به اینا زور بگن، نباید سرزمین اینها رو غصب کنن، نباید بر اینها سلطه سیاسی و فرهنگی پیدا کنن. السلام علیکم و رحمت الله. تکریم معلم در درجه اول بر عهده همه است. مردم، خانواده ها، اولیا، مسئولین، لکن مخاطب ویژه این حرف خود معلمینند. خود معلمین در واقع باید توجه کنند که در چه جایگاه حساسی ایستادند. شما یک صنفی مثل بقیه اصناف نیستید. اینجور نیستش که حالا یک شغلی انسان به دست آورده، نانی از این راه به دست میاد، با این چشم به این شغل نگاه کنید. بله، نان هم به دست میاد، یک راه اعاشه هم محسوب می شود، این هست. لکن مسئله معلم برای خود معلم باید اون رسالت و مسئولیت عظیمی باشد که به اجمال شرح اون رو دادم. معلم توجه کنه که کجا ایستاده است، در چه جایگاه حساسی است.